این چه کاریه کردی؟ عایشه رو تنها گذاشتی و پاشدی رفتی بیرون؟ بیرون یه کاری داشتم. باید با خودت میبردیش. این بچه خیلی بیتابی میکنه. این بچه خواب بود. تو کی اومدی؟ خیلی وقت منتظرم. حالا بیا بریم تو. چی شده عایشه؟ چرا گریه میکنی عزیزم؟ ببین من دیگه اینجام. دیگه هیچ جا نمیرم. بدش به من. تو برو براش شیر بیار. الان وقت گریه نیست. باید قوی باشی دختر. باید با شرایط بجنگی. بدش من. عزیزم کوچولوی من. آی کوچولوی من. نه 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 گریه نکن. آروم باش. جانان میدونم مشکل داریم. فقط میخوام کمکت کنم. میری یا داد بزنم همه همسایه ها رو خبر کنم؟ چرا این کارو با هم میکنی؟ برادرم و زنداداشم به خاطر تو مردن. الان اگه میتونستم میکشتمت، اما حیف نمیتونم. من نمیتونم بدون تو زندگی کنم. اصلا نمیتونم. تو باید عشق منو بفهمی. تحت هر شرایطی باید بفهمی. هر روز با عکس مادرم حرف میزنم و قول میدم تو عروس این خونه بشی. چرا از من متنفری؟ تو زندگی منی. بدون تو من میمیرم. تو به هر قیمتی که شده باید مال من بشی.